خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در جلسه قبل در رابطه با شرطیت عصمت برای امام علیه السلام نکاتی در حد این سلسله دروس به محضر عزیزان تقدیم گردید و اینکه آیا عصمت برای امام معصوم اکتسابی هست یا تفضلی و اعطایی، از این جهت یک سلسله نکات محضر شما عزیزان تقدیم شد و از اون مهمتر ادله عصمت امام علیه السلام. وقتی ما شرط میکنیم که امام حتما باید معصوم باشد، دلیل ما بر این شرط چه هست؟ دلیل ما بر این ویژگی و صفت چه هست؟ یک سلسله ادله با توجه به حدیث ثقلین و ادله دیگر به محضر شما عزیزان تقدیم شد. در این درس با استعانت از خداوند متعال در رابطه با علم و دانش امام علیه السلام در حدی که مجال باشد و سطح این سلسله دروس اجازه بدهد نکات را به محضر عزیزان تقدیم می‌دارم. همه ما و شما می‌دانیم علم یکی از پیچیده ترین مقولات بشری هست. اصلا خود تحلیل علم، شکافتن ماهیت علم و دانایی از مسائل بسیار مهم و حساس هست. مسئله علم امام علیه السلام از همون اول مسئله ساز بوده است. یک سلسله سوالات، ابهامات در رابطه با ماهیت علم امام علیه السلام و منشأ علم امام، ادله اثبات علم امام از همون آغاز مطرح بوده است. همچنانی که در عرصه علم خداوند سبحان عزیزانی که اهل تحقیق باشند می‌دانند چجور اهل نظر و اهل فکر با هم اختلاف دارند، از این جهت که با توجه به این که در علوم بشر در ابتدا این معلومات هستند که پا به عرصه وجود می‌گذارند و بعد ما و شما به معلومات علم پیدا می‌کنیم در ارتباط با خدای سبحان، با توجه به این که همه موجودات بعد از علم خدای سبحان و بر اساس علم خدای سبحان آفریده شده است. یک سلسله سوالات علم خدای سبحان قبل از وجود موجودات، علم خدای سبحان بعد از وجود موجودات، در اونجا یک سلسله ابهامات و اشکال مطرح شده است. در رابطه با علم امام علیه السلام از زاویه دیگر و از جهات دیگر یک سلسله اشکالات نسبتاً پیچیده مطرح شده است. لذا در ابتدا اینجا مناسب است که خود علم را با اینکه کاملا روشن هست محضر شما تعریف نمایم. العلم ادراک الشیء به حقیقته. وقتی مفردات راغب را مراجعه بفرمایید ایشون تعریف میکند که علم درک نمودن حقیقت شیء هست.
این تعریفی کاملا آسان و بسیط و روشن هست، همچنانی که بعضی دیگر از علمای لغت خلیل ابن احمد در کتاب العین علم را نقیض جهل دانسته است. علم عبارت است از چیزی که بر ضد جهل باشد. بعضی های دیگر صاحب کتاب التعریفات ایشون در تعریف علم دارد صفت الراسخة یدرک بها الکلیات و الجزئیات، یک صفت راسخ است در نفس انسان، یک ویژگی است در انسان که به واسطه اون ویژگی انسان امور کلی و امور جزئی را درک می کند و می فهمد. به نظر می رسد از جهت لغت و از جهت فهمیدن معنای علم نیازی به توضیح بیشتر نباشد و در واقع اونچه که ما هم ذکر کردیم ظاهرا توضیح واضحات باشد. علم مفهومی است تا حدود بدیهی و همه ما و شما کم و بیش با معنای علم آشنا هستیم. در هر صورت در رابطه با علم امام علیه السلام وقتی در حوزه علم امام وارد بحث میشویم، مقصود از علم امام این علم عادی ما و شما نیست. علم عادی که از لازمه آن خطاپذیری هست، از لازمه آن اکتساب هست. باید علم را به دست آورد، تلاش کرد، کوشش کرد تا اینکه مجهول را تبدیل به معلوم کرد. وقتی در حوزه علم امام علیه السلام صحبت می شود، مراد ما اصطلاحاً همون علم لدنی هست، علم افاضی خداوند، علمی که خدای سبحان برای بعض بندگان خاصه خود بر اساس مصلحتی که او می داند و بر اساس شایستگی کن بنده خاص دارد اعطا می کند. پس مراد ما از علم خدای سبحان علم خدا دادی و علم لدنی و علم غیر عادی هست. اون علمی که امام علیه السلام اولا او را تحصیل نکرده است، ثانیاً علم خطا ناپذیر هست، همیشه معصوم هست، و ثالثاً این علم قلمرو بسیار وسع‌تر را در رابطه با علوم عادی در تحت پوشش خود میگیرد. در رابطه با قلمرو علم امام علیه السلام مرحوم شیخ طوسی در کتاب الاقتصاد صفحه 192 وقت وارد این بحث می شود ایشون می فرماید که یکی از شرایط و صفات امام این است که امام عالمی به احکام شریعت باشد و عالمی به وجوه سیاست و تدبیر باشد. بنابراین وقتی ما صحبت از قلمرو علم امام علیه السلام میکنیم، مقصود این است که امام معصوم همه احکام شریعت را بالفعل باید به آن عالم باشد، به علاوه در مسائل سیاسی و اجتماعی و در اداره اجتماع و در تطبیق و اجرای این معارف علوم هم امام علیه السلام باید اعلم و عالم و علم بالفعل داشته باشد. این علمی که برای امام علیه السلام مطرح می شود، عرض کردم مهمترین خصوصیتش همون خطا ناپذیری است، مهمترین خصوصیتش همون فعلی بودن است. مقصود از فعلی بودن این نکته هست که امام برای کشف مجهول، برای تحصیل علم تلاش نمی کند، نیازمند زحمت نیست. امام معصوم علیه السلام با توجه به افاضه و لطف خاص خدای سبحان نسبت به همه معارف و احکام علم بالفعل دارد و از این جهت هیچ گونه مشکل را مثل ما و شما ندارد. نکته مهم این هست که در رابطه با علم امام علیه السلام، آیا علم امام فنون و صنایع و امثال اینها را هم میگیرد؟ یعنی امام معصوم حتما باید علمی به فنون و صنایع اجتماعی داشته باشد؟ پاسخ منفی است. امام از آن جهت که امام هست نیازمند این گونه علوم نیست. اگر در حوزه این علوم اختلاف و مشکل هم پیش بیاید، امام میتواند از نظر کارشناسان مربوطه اون فن استفاده کند. چجور وقتی در دعاوی اختلاف پیش می آید، امام معصوم علیه السلام از علم خود استفاده نمی کند و لازم هم نیست که علم به حقیقت داشته باشد، بلکه بر اساس همون معیارهای ظاهری
که عبارت باشد از آوردن شاهد، عبارت باشد از آوردن سند، حلف و قسم خوردن. امثال اینها با توجه به مجموعه ادله اثبات شرعی امام علیه السلام تصمیم میگیرد و قضاوت میکند. در حوزه صنایع و در حوزه فنون، مسائل پزشکی و امثال مسائل پزشکی، لازم نیست که امام علیه السلام علم بالفعل داشته باشد، اگرش ممکن است یک سلسله علوم را ائمه علیهم السلام در این حوزه ها داشته باشد. مهم این است اونی که از نظر کلام ضروری هست علم به شریعت و احکام شریعت و علم به تطبیق و اجرای این علوم در عرصه اجتماع است. بیشتر از اون هیچ گونه ادله ضروری برای وجود این علوم برای امام علیه السلام در دسترس نیست. این نکته را که عرض کردم مرحوم شیخ توسی باز در همون کتاب الاقتصاد صفحه 192 تصریح می‌فرمایند طبق نقل کتاب امامت در بینش اسلامی جناب آقای ربانی گلپایگانی، مرحوم سید مرتضی در کتاب الذخیره فی علم الکلام صفحه 433 هم همین عقیده را دارد. بنابراین در مجموع در خصوص قلمرو علم امام علیه السلام ظاهرا متکلمین شیعه از این جهت تقریبا اتفاق نظر دارند که درست است که علم از شرایط امامت هست، ولی متعلق این علم و قلمرو این علم به هیچ عنوان فنون و صنایع را نمیگیرد. تا اینجا دو نکته برای شما عزیزان روشن شد. یکی ماهیت علم امام علیه السلام، این که علم امام علم لدنی هست، علم غیر عادی هست. ثانیاً حوزه گسترش علم امام علیه السلام. اکنون این سوال مطرح می شود که آیا علم لدنی و علم غیر متعارف و غیر عادی برای غیر انبیا امکان دارد یا امکان ندارد؟ پاسخ به این سوال اگر ما و شما قرآن شریف را مراجعه بکنیم، در موارد مکرر قرآن کریم علم لدنی و علم افاضی و علم غیر عادی را برای غیر انبیا علیهم السلام در موارد ثابت دانسته است. از جمله راجع به حضرت موسی علیه السلام، مادر حضرت موسی علیه السلام، در سوره مبارکه قصص آیه 7 که اگر عزیزان بخواهند میتوانند مراجعه بکنند که تعبیر به وحی شده است. خدای سبحان خودش به مادر حضرت موسی علیه السلام خبر میدهد که حضرت موسی را در اختیار فرعون قرار بدهد و اینکه سرانجام این کودک دوباره به آغوش مادر باز میگردد. راجع به حضرت مریم مادر عیسی مسیح علیه السلام در سوره مبارکه آل عمران آیه 42 بازم تصریح شده است که ملائک با حضرت مریم علیه السلام هم کلام می شدن، صحبت می کردن، صحبت هایی داشتن. راجع به جناب خضر علیه السلام در سوره مبارکه کهف آیه 65 اونجا دارد که فوجد عبدا من عبادنا آتیناه رحمتا من عندنا و علمناه من لدنا علما. اینجا قرآن کریم تصریح میکند که ما جناب خضر علیه السلام را آموزش ویژه دادیم، علم خاص به جناب خضر علیه السلام اعطا کردیم. همان خضری که با استفاده از الهامات خاص خداوند در چند قضیه معلم حضرت موسی علیه السلام بود که خود حضرت موسی در اون لحظه نبی از انبیا بودند. بنابراین در جریان حضرت خضر علیه السلام از این جهت قضیه مهم است که به صراحت صحبت از علم افاضی و اعطایی می شود و اصولا وقتی در اصطلاح علم کلام و در اصطلاح علما علم لدنی گفته می شود، این اصطلاح از همین آیه شریفه گرفته شده است. علم لدنی در مقابل علم عادی هست.
علم عادی که با استفاده از حواس و با استفاده از استاد و تجربه ظاهری انسان ممکن است یک سلسله علوم را به دست بیاورد. در هر صورت در جریان ذوالقرنین بازم میبینیم که در سوره مبارکه کهف آیه 98 از علم غیر عادی صحبت به میان آمده است. بنابراین بر اساس آموزه ها و منطق قرآن کریم جای شک باقی نمیماند که امکان دارد بندگان خاص خدا ولو این که پیغمبر نباشند ولو این که نبی و رسول نباشند به یک سلسله مقاماتی برسند که با استفاده از الهام و با استفاده از راههای خاص یک سلسله کشفیات و علومی داشته باشند. اگر این مقدمه برای شما عزیزان ثابت شده باشد، اون وقت تا حدودی در رابطه با علم امام علیه السلام راه هموار می شود. مدعای ما این هست که ائمه اهل بیت علیهم السلام علومی دارن غیر متعارف، علمی دارن، آگاهی و دانایی دارن از سنخ علم لدنی و علمی که هیچ وقت خطاپذیر نیست و از عنایات و الطاف خاصه خدای سبحان هست. در رابطه با ادله علوم ائمه اهل بیت علیهم السلام به محضر شما صحبت خواهم کرد. فعلا بد نیست که در رابطه با منبع علم امام هم یک سلسله نکات محضر شما تقدیم کنم. ائمه اهل بیت علیهم السلام بنابر آنچه از روایات استفاده می شود، منبع علم شریفشون گاهی همون استفاده از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بوده است، یا با واسطه و یا بدون واسطه. در مواردی الهام و تحدیث منبع علم امامان اهل بیت بوده است. در خصوص الهام و تحدیث در روایات ما و شما، خصوصا در اصول کافی، در این جهت بسیار زیاد صحبت شده است. همینجا بد نیست این را به عنوان یک جمله معترضه به خدمت شما عرض کنم که اصل این که در امت اسلام میتونیم کسانی داشته باشیم که محدث باشند، مورد الهام خدای سبحان باشد، در اصل این قضیه چه علمای شیعه و چه علمای اهل سنت اتفاق نظر دارند. اگر مشکل هست در مصداقیابی هست، اگر اختلاف وجود دارد در تعیین مصداق هست. اونهایی که اهل مطالعه باشند میدانند که روایات از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در منابع فریقین نقل شده است که محدث بودن و اینکه یک سلسله افراد ممتاز و دارای علم خاص در امت محمد هست، از روایات خود رسول خدا قابل استفاده هست. مشکلی که احیانا ممکن است در میان علمای اهل سنت و علمای امامیه وجود داشته باشد در تعیین مصداق است. لذا وقتی ما میگوییم یکی از منابع علم امامان اهل بیت علیهم السلام الهام و تحدیث هست، از این جهت نباید تعجب کرد. در اصول کافی جلد 1 صفحه 270 روایتی داریم عن عبید بن زراره قال ارسل ابو جعفر علیه السلام الى زرارتین ان يعلم الحكم ابن عتیبه ان اوصیاء محمد علیه و علیهم السلام محدثون. امام علیه السلام، امام باقر علیه السلام به زراره سفارش فرمود که حکم ابن عتیبه را از این جهت مطلع سازد که تمام اوصیاء محمد یعنی ائمه اهل بیت علیهم السلام محدث هستند. پس بنابراین یکی از منابع مهم علوم ائمه اهل بیت علیهم السلام همین الهام و تحدیث هست. خوشبختانه در این جهت در خود روایات ما و شما امامان اهل بیت علیهم السلام به جناب ذوالقرنین و به امثال اونها به جناب آصف ابن برخیا و امثال اینها کاملا تشبیه شده است. ائمه علیهم السلام خود تصریح کردند که ما نبی نیستیم، رسول نیستیم، ولی علوم و دانش ما مثل همان علوم و دانشی است که برای غیر انبیا در قرآن کریم در مواردی به اثبات رسیده است. بابی در اصول کافی داریم فی ان الائمه بمن یشبهون ممن مضى و کراهیت القول فیهم بالنبوه.
در اصول کافی جلد 1 صفحه 268 باز اینجا روایتی داریم ان حمران بن اعین قال قلت لابی جعفر علیه السلام ما موضع العلماء. ایشون میفرماید که از امام باقر علیه السلام سوال کردم که جایگاه امامان معصوم علیهم السلام چه جایگاهی هستند؟ حضرت فرمود مثل ذوالقرنین و صاحب سلیمان و صاحب موسی علیهم السلام. امامان معصوم از نظر علمی مثل جناب ذوالقرنین هست، مثل جناب صاحب سلیمان هست که علم الکتاب را داشت، مثل صاحب موسی علیه السلام هست که اینجا امام علیه السلام از این جهت کاملا مسئله را برای ما و شما روشن کرده است. باز هم در همان اصول کافی جلد 1 صفحه 270 یک بابی داریم ان الائمه علیهم السلام محدثون مفهمون. این که ائمه ممکن است مورد الهام باشند، ائمه علیهم السلام اهل تحدیث هستند. در همین باب 5 تا روایت از امامان معصوم علیهم السلام نقل شده است. در هر صورت کسی که اصول شریف کافی رو مطالعه بکند ابواب مختلفی در رابطه با علوم ائمه علیهم السلام اونجا ملاحظه میکند. این 2 تا منبعی بود که من به محضر شما عزیزان مطرح کردم. البته منابع دیگر مثل مصحف فاطمه سلام الله علیها و کتابهای دیگر هم در خود همون اصول کافی مطرح شده است. بنابراین منبع شناخت امامان معصوم علیهم السلام علاوه بر علم پیغمبر، علاوه بر مصحف فاطمه و امثال این کتب، خود الهام و تحدیث هست که از مهمترین منابع علوم ائمه اهل بیت علیهم السلام به شمار می آید. اگر تا اینجا مطلب برای عزیزان روشن شده باشد، حالا سوال اساسی این هست که به چه دلیل امامان اهل بیت علیهم السلام چنین علمی داشتند؟ آیا می توان حقیقتاً این علم را برای امامان اهل بیت به اثبات رسان؟ در پاسخ به این سوال اولین دلیل ما عصمت هست. در درس قبلی با توجه به اینکه عصمت امامان علیهم السلام به اثبات رسید، از لازمه عصمت داشتن علم هست. به عبارت دیگر هیچ کس با داشتن علم عادی نمیتواند معصوم باشد. وقتی امامان علیهم السلام معصوم هستند، با توجه به ادله عصمت که در درسهای قبلی مطرح گردید، نتیجه قطعی اش این می شود که در حد عصمت، در اون حدی که ائمه علیهم السلام عصمت دارند، باید آگاهی و علم داشته باشند. این دلیل کاملا کوتاه و روشن هست. دومین دلیلی که اینجا قابل طرح هست خود ادعای امامان هستند. خوشبختانه در رابطه با عصمت اگرچه منابع ما و شما تا حدود کم بود، ولی در خصوص علم میبینیم که امامان اهل بیت علیهم السلام به وفور ادعا کرده اند که این بزرگواران صاحب علم هستند. اون هم علم مثل علم جناب ذوالقرنین، مثل علم جناب آصف ابن برخیا. و با توجه به اینکه امامان اهل بیت معصوم هستند، پس خود به خود مدعای اونها قابل قبول هست. اما اینکه امامان همچو ادعایی داشتن، در جلد 1 اصول کافی صفحه 210 به بعد از باب اهل ذکر بودن ائمه اهل بیت علیهم السلام، از این به بعد را اگر شما عزیزان مطالعه بکنید، حداقل 20 باب داریم. به احتمال قوی بیشتر از 20 باب را داریم در خود اصول کافی که در رابطه با علوم امامان علیهم السلام مطرح شده است. بنابراین صدها روایت از خود امامان معصوم علیه السلام توسط شاگردانشون، شاگردان مختلفشون، شاگردان معتبرشون برای ما و شما در منابع معتبر نقل شده است. اگر انصافاً انسان فقط همین اصول کافی را یک دوره مرور بکند، در این که امامان اهل بیت علیهم السلام همچو ادعای داشتند، هیچ گونه شک و شبهه برای انسان باقی نمیماند. و اگر امامان اهل بیت علیهم السلام معصوم باشند،
خود به خود علمشان از این طریق قابل اثبات هست. دلیل سومی که اینجا میتوان استفاده کرد همون دلیلی است که در باب عصمت داشتیم که مرکب از عقل و نقل هست. جای شک و شبهه‌ای نیست که شیعیان در عصر حضور در مرعا و مسمع معصومین علیهم السلام ادعای علم خاص برای امامان داشتند. به عبارت دیگر شیعیان معتقد بودند که امامانشون وارث علم پیغمبر هستند، علمشون خطا ناپذیر هست، علمشون غیر عادی هست. این جزء باور مسلم شیعه بود و این هم به راحتی از مجموعه روایات اگر کسی مراجعه بکند برایش قابل اثبات هست. بنابراین بعد از اثبات این مقدمه و با توجه به اینکه ائمه اهل بیت علیهم السلام از این ادعا واقف بودند، این باور شیعیان برایشون کاملا آشکار بود. اگر خدای نکرده امامان اهل بیت همچو علم نداشتند و شیعیان در این عرصه دچار انحراف فکری بودند، قطعا تذکر میدادند. اگر تذکر ندهند هیچ وقت امامان اهل بیت مصداق حدیث ثقلین نخواهد بود و هیچ وقت سکوت در برابر همچو انحراف بزرگی با روح بزرگ امامان اهل بیت علیهم السلام و با وثاقت انسان عادی نمی سازد. چه رسد به امامان بزرگوار که دلسوز بودند، مصداق حدیث ثقلین بودند، کارشون راهنمای امت بودند. بنابراین با توجه به این مقدمه قطعی و با توجه به سکوت امامان اهل بیت بلکه تأییدشون، نتیجه این می شود که علم ائمه اهل بیت علیهم السلام علمی است لدنی و علمی است که از طرق غیر عادی برای اون بزرگواران رسیده است. در خصوص مولا امیرالمؤمنین علیه السلام بازم براحتی این مسئله قابل اثبات هست. از جمله اون حدیث معروف انا مدینة العلم و علی بابها که این روایت را بازم فریقین از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل کرده است. خود این روایت شریف علم گسترده امام امیرالمؤمنین علیه السلام را به اثبات میرساند. آخرین دلیلی که اینجا به محضر شما برای اثبات علم امامان اهل بیت علیهم السلام عرض میکنم استفاده از حدیث ثقلین هست. اگر علم امامان اهل بیت علیهم السلام علم عادی باشد، آگاهیشون مثل بشر عادی خطاپذیر باشد، هیچ وقت نمیتوانند همردیف قرآن کریم باشند. به عبارت دیگر با توجه به خطاپذیری علم عادی و با توجه به اینکه رسول خدا پیش بینی فرمود که قرآن و اطرت هیچ وقت از همدیگر جدا نمی شوند و اگر به این دو تمسک نمایید هیچ وقت گمراه نمی شوید، از لازمه اش این هست که علم امامان اهل بیت علیهم السلام مثل قرآن کریم معصوم باشد و علم معصوم چیزی جز همان علم لدنی نمی باشد. بنابراین اگر امامان علم لدنی نداشته باشند، اگر از راه‌های غیر متعارف آگاهی را کسب نکنند، هیچ وقت نمی توانند مصداق حدیث شریف ثقلین قرار بگیرند. از اون مهمتر این نکته را من خواهش میکنم عزیزانی که اهل فن هستند دقت بکنند. شخص حکیمی مثل پیغمبر اکرم که رئیس عقلا هست، بالاخره رسول خدا هست، وقت ایشون سفارش میکند که به قرآن و اطرت تمسک بکنید. اگر علم امامان اهل بیت مثل علم بقیه علما باشد، علم عادی باشد، خطاپذیر باشد، دادن چنین موقعیت ممتاز، دادن چنین جایگاه ممتاز برای امامان اهل بیت، اون هم برای همیشه، هیچ وقت با حکمت و رأفت و عصمت رسول خدا سازگاری ندارد. این که اون بزرگوار تأکید میکند به این دوتا تمسک کنید، این که اون بزرگوار تأکید میکند که محور افکار شما داده های قرآن کریم و امامان اهل بیت علیهم السلام باشند، معنایش این هست که علم اینها خدا دادی هست، علم این بزرگوار لدنی و خطا ناپذیر هست، با علم علمای متعارف کاملا فرق دارد. اگر فرق نداشته باشد یک نوع ترجیح بلا مرجح
و در واقع دادن امتیاز و جایگاه برجسته به امامان اهل بیت هست، بدون هیچ پشتوانه منطقی و توجیهگر عقلایی، در حالی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حکیم هست، دلسوز هست، هیچ وقت اقدام غیر عقلایی و غیر متعارف و بدون پشتوانه را انجام نمیدهد. امیدوارم که تا اینجا ادله علم امامان معصوم علیهم السلام برای شما عزیزان تا حدود روشن شده باشد. گرچند همچنان که در اول درس عرض کردم، خود بحث علم امام از مباحث بسیار طولانی و دارای ابعاد مختلف و زوایای گوناگون است و حتی کسانی از علما کتاب مستقل را در رابطه با علم امام علیه السلام به نگارش درآورده است. امیدوارم در محدوده این سلسله دروس تا حدود مطالب مفید به محضر شما عزیزان ارائه کرده باشم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين، بكيال كرهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويمين.